با درود. در این پست آموزشی قصد دارم در مورد تکنیک هایی که کمک میکنه تا حرکت دست چپ ما روانتر و بهتر و قرص‌تر و در واقع خوش صداتر انجام بشه با هم بررسی کنیم. ببینید، ما در حوزه موسیقی ایرانی با دو نوع تکنیک سر و کار داریم. یک تکنیک عام نوازندگیه که همه سازهای غربی و همه سازهای در واقع اقصای جهان از این تکنیک ها برخوردارن. یعنی نوازنده باید مختصات ساز رو بشناسه و بتونه با آگاهی از مختصات سازش، حالا اگر سازی هست که نیاز به حرکت پنجه‌کاری به اصطلاح داره، دست چپ توش نقش داره، یا سازهایی هست که با دو دست نواخته میشه یا با زخمه یا با آرشه، به هر حال با شناخت مختصات ساز تکنیک حرکت روی اون پرده ها و روی اون فواصل رو برای خودش تقویت بکنه و بتونه این فواصل رو با دقت بالا و در شکل خوش صدا اجرا بکنه. این خب یه مقوله جهانیه. یک نوع تکنیک هم ما در موسیقی ایرانی داریم که میشه گفت مخصوص موسیقی خودمونه، مختص موسیقی خودمونه و اون تکنیک در واقع مربوط به کارگان موسیقی ایرانی، مربوط به ردیف، جمله پردازی، نغمه پردازی و نوازندگی در واقع در دامنه دایره المعارف موسیقی ایرانی که حالا نوازنده بتونه یک گوشه فرض کنید آوازی یا گوشه ضربی رو با رعایت اون حالات، با رعایت اون در واقع لطائف، با رعایت اون ظرافت اجرا بکنه که اون مسئله ایست علاهده. امروز این چیزی که ما میخوایم بررسی بکنیم در واقع ارتباط داره به شناخت آناتومی ساز و درک بهتر فواصل و در واقع یک تمرینیه که باعث میشه که ما بتونیم بهتر و روانتر این پرده ها رو بگیریم. بعداً در مورد اینکه حالا چگونه این در واقع مهارت رو باید به کار بگیریم در موسیقی ایرانی و ارائه مطالب این موسیقی میتونیم مجزا صحبت بکنیم. کوک تار من الان دو سل ره هست. دو سل ره خب کوکیه که میدونیم که مثلا کل وزیری کوک پایه سازشون قرار میدادن. یعنی این کوک رو به خاطر سهولت در واقع حرکتی که این کوک داره و میشه از بمترین نوت با یه حرکات خیلی خوب و ساده و روانی تا پایین ترین نوت به شکل منسجم و در یک سری حرکات طولی و عرضی و حتی حرکات عرضی در جاهای مختلف دسته این کوک رو به کار گرفت. این کوک رو کانال وزیری کوک پایه تار قرار داده و دیگر اساتید از این کوک استفاده کردن و الان جزو کوک‌های خیلی معروف و به اصطلاح پرکاربرد تار. خب ما میخوایم بدونیم که برای این تمرینی که ما میخوایم امروز انجام بدیم نیاز به چه فواصلی داریم. این تمرین ما روی دستگاه شور انجام میشه و شور ر که مبدأ اون همین نوت ر سیم بم ماست و طی حرکاتی که میکنه میتونه مثلا تا 2 اکتاو فرض بکنید تا این ر که ر در واقع بعد از حالا پرده شاه پرده یا ر آغاز پایین دسته تاره به کار برده بشه و روی پایین دسته هم میشه حرکات دیگری به موازات این انجام. ما دو نوع حرکت روی دسته ساز داریم به طور کلی، حرکات افقی و حرکات عمودی. حرکات افقی به چه صورته؟ یعنی تعویض سیم ها بدون اینکه از در واقع آرنج و موج در واقع حرکتی یا کمکی گرفته بشه که این شکل به تغییر پوزیسیون دست چپ در واقع منتج میشه. فرض فرمایید ببینید این چیزی که من الان دارم انجام میدم تماما دست چپ من در یک وضعیت ثابتی است، ولی وقتی به اینجا میام خب این وضعیت دست چپ عوض شد. پس ما به این حرکت میگیم حرکت عرضی روی دسته به این شکل. فرض بفرمایید خب در این حرکت دست چپ ما تغییر وضعیت نمیده، اما وقتی که به این شکل حرکت بکنم تغییر وضعیت دست چپ رو هم داریم. پس ما میخوایم در واقع یک تمرینی داشته باشیم که
بتونیم دونه دونه نوت‌های یک گام رو روش کار بکنیم، اینها رو پرداخته کنیم، صیقل بزنیم و بعد اینها رو به مرور سرعتش رو بالا ببریم و یک نوت هم ما سعی می‌کنیم به این تمرین اضافه بکنیم. ببینید من الان پرده شناسی دستگاه شور ر رو دارم. ر، می کرون، فا، سول، لا، سی کرون استفاده می‌کنم. سی کرون، دو، ر، می کرون، فا، سول، لا، سی کرون، دو، ر. خب این پرده شناسی گامی که من دارم. حالا چی کار میکنم؟ یکی یکی این فواصل رو با تمرکز بر در واقع افزوده شدن و کاسته شدن نوت‌ها به کار میگیرم. اول با مضراب راست استفاده میکنم. میگیم دو ره دو، دو ره دو، دو ره می ره، دو ره می ره، دو ره می فا. حالا یکی یکی اضافه میشه. دو ره می فا سول لا سی. ببین دو از دو دارم شروع میکنم. ببینید اینو یکی یکی این فواصل رو ما اضافه میکنیم. میگیم ر می فا سول لا سی دو ره. خب حالا میگیم ر می ره، ر می فا می، ر می فا سول فا، ر می فا سول لا، ر می فا سول لا سی، ر می فا سول لا سی دو، ر می فا سول لا سی دو ره. بعد می‌فهمیم همین حرکت یک اکتاوی رو. حالا میخوایم هی این رو بریم و بیایم، برای اینکه این در اثر رفت و برگشت این تمرین این نوت‌ها خیلی بهتر در ذهن ما و در حافظه عضلانی ما جا بگیره. به این شکل نگاه کنید. خب وقتی اینو میخوایم تمرین بکنیم ببخشید، وقتی میخوایم این تمرین رو انجام بدیم در واقع در نظر میگیریم دامنه نوت هایی که روی دسته داریم. فرض بفرمایید الان میخوایم یک اکتاف رو از نوت ر بم تا نوت ر در واقع سیم سفید، یعنی اولین نوتی که روی سیم سفید داریم، سومین پرده یا ساز 28 پرده یا دومین پرده ساز 25 پرده به کار بگیریم. خب در این شکل ما چی داریم؟ ما الان میگیم که از این نوت میخوایم حرکت بکنیم، یکی یکی این نوت‌ها رو میریم، یک نوت اضافه میکنیم برمیگردیم، دوباره میایم یک نوت دیگه اضافه میکنیم برمیگردیم. این باعث میشه که توی این حرکات پشت سر هم که میشه بهش حرکت دائمی هم اطلاق کرد، ذهن ما و حافظه عضلانی ما نسبت به این پرده ها حساس بشه و این حساسیت کمک میکنه که ما در واقع درک بهتری از وظیفه‌ای که این اتود یا این تمرین به گردنش هست داشته باشه و به مرور زمان پنجه ما نسبت به این فواصل احساس آشنایی بیشتری بکنه و در هر سطحی از نوازندگی که هستیم انجام دادن این تمرین‌ها میتونه خیلی سودمند باشه، حتی برای سطوح مقدماتی. ببینید ما میگیم که ر می ر، ر می ر، ر می فا می ر، ر می ر. ببین هی یک نوت اضافه اگه میشه دوباره یکی کم میشه. ر می فا می ر، ر می ر، ر می فا سول فا می ر، ر می فا می ر، ر می ر، ر می فا سول لا سول فا می ر، ر می فا سول فا می ر، ر می فا می ر، ر می ر. ببینید یکی یکی هر یه نوتی که اضافه شد توی در واقع برگشت اون یه نوت رو کم میکنیم. یعنی فرض بکنید این میاد اینجا دوباره میاد پایین، دوباره میره بالا، یه درجه میره بالاتر، دوباره میاد پایین. یه حالت اینجوری داره این حرکت و این کمک میکنه به این که ذهن ما روی این فواصل و روی این پرده ها در واقع دقیق تر بشه، منسجم تر بشه. خب دوباره میزنم ر می ر، ر می فا می ر، ر می ر، ر می فا سول فا می ر، ر می فا می ر، ر می ر. مثلا راست چپ میزنم، راست چپ راست، راست چپ راست چپ.
سل لا سی. دوباره یه درجه اضافه میشه. حالا باز یه درجه اضافه میکنم تا ری میام. حالا فرض بفرمایید این تمرین میتونه بست پیدا بکنه، یکی یکی این فواصل اضافه بشه، از یک اکتاف تجاوز بکنه. ببینید نیا کنید ره می فا sol لا سی دو ره می ره دو سی لا. خب دفعه دوم حالا میاد باز همون برمیگرده، یه درجه کمتر میشه. این هی میتونه یک پرده اضافه بشه و باید بدونیم که تا کجا میخوایم حرکت بکنیم. مسئله کار اینجاست. الان من میدونم که تا فا میخوام بیام. خب تا وقتی تا این پرده فا دارم میام هیچ تغییر پوزیشنی در دست چپ من صورت نگرفته. ببینید به محض اینکه بخوام یک پرده متجاوز از نوت فا داشته باشم نیازمند تغییر پوزیشن هستم در دست چپ، در وضعیت دست چپ. خب در این شرایط باید چیکار کنیم؟ ما میگیم که الان ره می فا sol لا سی دو ره می فا. خب تا اینجا که داریم ره می فا sol ره می فا sol لا سی دو ره. خب من تا کجا میخوام برم؟ تا نوت سل. پس تصمیم میگیرم وقتی به ره رسیدم می فا سل رو در یک پوزیشن اجرا کنم. می فا سل. پس دوباره برمیگردم که مختوم بشه به انگشت سوم که آخرین انگشتی که ما میتونیم ازش در حرکت دست چپ استفاده بکنیم. خب دوباره میام ره می فا sol لا سی دو ره می فا سل. باز یه درجه کم میشه. خب حالا فرض بفرمایید یه حرکت یا یک نوت بخوام به این اضافه بکنم، باز باید جوری تنظیم بکنم که آخرین انگشت من که داره ساز رو لمس میکنه انگشت سوم من باشه. به چه حالت؟ میگم ره می فا sol لا سی دو ره می فا. خب اگه الان بخوام حرکت بکنم که با انگشت یک میفته، انگشت سم نمیشه. پس چیکار میکنم؟ میگم ره می فا sol لا سی دو ره می. حالا فا sol لا. پس شد درسته؟ خب دوباره خب دفعه بعد میام باز یه حرکت باید کمتر کنم، باید انگشت گذاریم عوض بشه تا سل میاد. و همینطور این حرکت باز نوت‌ها یکی یکی کم میشه. باز یه درجه میخوام اضافه بکنم بهش. خب حالا الان اگه بخوام sol لا سی رو بزنم
دیگه به راحتی میتونم این کار رو انجام بدم. ببینید ره می فا سل لا سی دو ره می فا. خب به شکل طبیعی همه توی پوزیشن نواخته شد. سل لا سی با حرکت 1 2 3 پس شد. خب پس شد. دوباره یه درجه کم میشه. پس شد. یه درجه باز کم میکنم. حالا فرض بفرمایید بخوام تا 2 برم، باید جوری طراحی بکنم که انگشت سوم من